عشق یعنی داشتن فکری بزرگ، عشق انسانیت داشتن و سترگ، عشق یعنی زیبای جامعه‌ای، ساختن مدینه فاضله‌ای، عشق و انکشاف تعالی در آن، خروج فردی و مدنی در آن، عشق یعنی روح و نفس و جسم و جان همه نورانی و زیبایی در آن، عشق یعنی شخص قرآنی شده، ذاکر خالق و رحمانی شده، عشق یعنی خودکفایی و صفا، عشق یعنی باشه دائم با خدا، عشق یعنی تک چراغ زندگی، عشق یعنی مستی و بالندگی، عشق یعنی داستان اشتیاق، سوختن در آتش داغ فراق، عشق یعنی مهربان بودن به هم، جان برای دوست دادن دست کم، عشق یعنی رویش آلاله ها، گرد گل چهره و پیمانه ها، عشق یعنی جلوه مینای می، عشق یعنی نغمه گیرای نی. هر که را عشق از جان تازه است، تا جهان باشد بلند آوازه است.